दोस्ता अस्सलाम वालेकुम। अमी रोज़ा एक मसला बाल शुदा بود गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल शेर मोहम्मद मरी कॉलोनी که او جایشی بیلدینگش از خودشی نیست، جای کرایه است. از 2-3 سال کرایه داده نشده بود. او از کرایه که سرکار میده، مالک او کرایه را قبول نداره و رو کرایه را که مالک میخواه او را سرکار نمیده. بس خیر امی قصه چلیده رایی بوده که دیو صاحب هم امیتا میتینگ شده گم روز از اونا گفت رای حلش چی است. هم از مو امی چند دنه آزره که اونجا موجود بوده مو گفتی مور تایم بیدی مو که دا جی منور گورنگ رابطه مونی اگر اونای زمین را وقف کرد برای اسکول دیگه بسیار خوب میشه. اور مو از حاجی منور صاحب توقعم داره، چرا اونا یک سیاسی شخصیت هم است، یک سماجی کارکنم است در منکلی هزاره تاون. باز تمام فیملیش موج در هزاره تاون زندگی مونه. شکر خدا را یک کاتا پیتا گرانه است، غریب هم نیه، زمین کلو دارن. اگر اونا امی زمین را برای اسکول وقف کنه دیگه در خیال از ما از منکل سرمایه زو کدام کمی نمایه. اور تمام قوم تا که زنده است احسان از اونا را زیاد خوری نمونه. بسیار کلان کار خیر است اگر اونا امی 6000 فوت زمین که حال اسکول کرایه داده امی را برای اسکول وقف کنه اور جور کدوشی در ذمه حکومت پیپلز پارتی در ذمه از موست. انشاءالله دور محمد هزارم وعده کرد که اگر زمین را مورددک به زمین را برای اسکول از فند و سمت گورگیش صاحب ایره جور منی. حالی تمام تر نظرای از مو طرف رحم و کرم حاجی منور صاحب است که اونا چی فیصله میگره. دوستایی در سر کو دیگه در بروری امینج موجود است و بسیار رش کشم است. مردم برای ورزش مای خواهرها و مادرها است، برادرها جوانای قوم است اینجی. باز امیت دیادم آمد که میرم یک ویدیو جور کنم که تا ای ویدیو دا حاجی منور صاحب بیرسن باز اونا در زی سلسله غور و فکر کنن. انشاءالله زی عمل ازنا نام ازنا امر مشه در منکل هزاره تاون بسیار کلان قربانی است برای تعلیم فرزندای قوم. اگر اونا می 6000 فوت خورا چرکو بسیار کلان باغ داشت حاجی منور دیگه در زو کلان باغ در حساب سنکڑای کڑ بودک از منکل زو 6000 فوت اگر وقف کنه در خیال از ما برای حاجی منور صاحب هیچ گبی پریشانی نیست. بعضی یک فرمایش از ما نیه، فرمایش تمام قوم است، فرمایش مادر پدرای امزو طفلا است که در اونجا میخانه، فرمایش تمام سماجی کارکنان نیست که حاجی منور صاحب امو 6000 فوت را برای اسکول وقف کنه. اگر بالفرض وقف هم نمونی برای شما یکو فاینانشل مسئله موشه امور نرخش کم زره کم کنین تا که نیم قیمت چرا گورنمنت بیده، نیم قیمت چرا آدم از جوانای قوم از مخیر حضرات قوم درخواست کده جمع کنه آدم امور قیمت چرا دا کنه. اول خو انشاءالله تمام قوم نظرایش بله شما است که شما میره انشاءالله وقف کنین برای فرزندای قوم که از روشنی تعلیم در اونجا فیضیاب شونه. بسیار خوب موسم است ای تیم بله کو این بچای ریزه یا سپورتسمن ها جوانا خواهرها مادرها تمام برای ورزش صبح اینجی ما حاضر مشن. آقای مندوسین هم اینجی ششته. خدا نگاه کنه آقای مندوسین را.
گرد و غبار توغ میتنین در بله کویتا باچایی که در رایی است. تاج سر کویتا جور شده گرد و غبار. ریزه شهر است. ترافیک کلویا سوبیگام توره یک پرفضا هوا ملاو نموشه. اینجا صاف هوا ملاو نموشه. توغ کنین شهر در قدی گرد و غبار گومه. لہذا د آخری ویدیو باز از حاجی منور صاحب که مثل کلان برار از موری است. از اونا دست بسته گزارش منم که حاجی صاحب همی 6000 فوت زمین را وقف کنین برای شیر گورنمنت پرایمری اسکول شیر محمد مری کالونی. اور اینمی قربانی شما را قوم تاریخی دنیا را یاد کده مورا. اور نام شما د منکلی علاقه، د منکلی قوم، د منکلی بلوچستان انشاءالله امر موشه. هر کس تو را یاد کده مورا. بالفرض اگر ارتو وقف نمونی ریٹ شیره یک مناسب بیلو تاکه امیره د گورنمنت هم بیده پیسه اور از مخیر از راد قومم جمع کنی امی اسکول ختم نشنه. اگر اسکول خدا نخواسته ختم شد بسیار کلان نقصان برای اهل علاقه موشه. اور دزی جای شما دو اسکول فعال است. یکم بچکچا میخانه سیکند شیفت هم دکترو است. اینجا 420 استودنت است. منکل زی جای شما فرزندای قوم دخترای قوم در تعلیم حاصل کده رایه. دیگه شما گزارش می است که امی جای خورا برازای خدا وقف کنین. اگر وقف نمونین یک مناسب قیمت بیلین تاکه امیره در ذریعه گورنمنت اور در ذریعه مخیر از راد قوم جوانای قوم چنده کده آدم امیر بیخره اور بیلدینگ شی جور کدو بله از موست. انشاءالله ایره سردار زاده سمت گورگش صاحب گفته که اگر زمین بیده جور شیره د ذمہ داری از ماست. علی مو از حاجی صاحب درخواست مونی که حاجی صاحب امی زمین را اول کوشش کنین که وقف کنین برای قوم، برای طفلای قوم، برای فرزندای قوم تاکه اونا از زیور علم از جای شما مزین شونه. اگر بالفرض وقفم نمونین شما گزارش است که قیمت هم زور مناسب بیلین. دیگه بسیار تشکر قوم دوستا که ویدیو رو توخ کدین. اور شما گزارش است که زیاد سے زیاد شیر کنین تاکه د حاجی منور بیرسه ای ویدیو اور اونا د زیباره غور و فکر کنه. اور انشاءالله یک خوب را پرشونه تاکه می اسکول از دستمو نره، تاکه می اسکول ختم نشنه اور ای اسکول د یگو دیگه اسکول زم نشنه. در هر صورتی برای از مو تاوان است. اگر فایده صرف وجود ازی برای از مو فایده. شما تمام گزارش است که می ویدیو را زیاد زیاد شیر کنین تاکه د حاجی منور صاحب بیرسه اور اونا غور و فکر کده یک بهترین مثبت را اختیار کنه. بسیار تشکر دوستا. خدا حافظ.